मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे شما چرا به من زنگ زدین؟ اصلا شماره من از کجا پیدا کردین؟ یعنی شما از گوشیم شماره منو برداشتین؟ خجالت نمیکشین؟ بابا بزرگ شما کی اومدین؟ وقتی تو غرق یکی بودی. نه خیلی بابا بزرگ، همچین چیزی نیست. شهریار، تو خوب میدونی که من هم مادرت بودم و هم پدرت. نمیتونی چیزی رو پنهون کنی. بگو اون کیه؟ چه فرقی میکنه بابا بزرگ؟ اون از من خوشش نمیاد. خوشش نمیاد؟ مگه چشماش کوره؟ یه پسر تحصیل کرده و پولدار، دیگه بیشتر از این چی میخواد؟ بابا بزرگ، من با شما شوخی نمی کنم. اون واقعا از من خوشش نمیاد. خب که چی؟ منظورتون چیه بابا بزرگ؟ منظورم اینه که خودش بهت گفته از تو خوشش نمیاد؟ نه خیلی، همه حرفا رو لازم نیست بگی. شهریار پسرم، این زنا درست مثل کتاب هستن. از بیرون خیلی ساده به نظر میرسن، ولی هر سطر و هر صفحه‌شون یه داستان جدا داره. بابا بزرگ، من گیج شدم. شما بگین چی کار کنم؟ مرد باش پسرم، مردی که زن دنبالش باشه، نه مردی که دنبال زنا باشه. فهمیدی؟ میخوام اون دختری رو که پول و مقام ما روش تأثیر نذاشته رو با چشمای خودم ببینم. چون این دختری لیاقت عروس خانواده ما شدن و داره. منو میبری پیشش؟ چرا که نه؟ شما واقعا میخواین اونو ببینینش؟ آره، چرا که نه؟ بلال؟ بله پدر بزرگ. کجا میری پسرم؟ راستش دلم خواست یه خورده قدم بزنم. گفتم یه سر برم پارک. خوبه، داداشت هم با خودت ببر. نه بابا بزرگ. برو پسرم، حال و هوات عوض میشه، هوای تازه میخوری. برو بابا جان، بردار ببرش. بریم داداش. چرا نمیای؟ پدر بزرگ داره میگه. پاشو بریم داداش. باید این دختر رو ملاقات کنم. من نمیتونم نوامو تو این حال ببینم. باید ملاقاتش کنم. کجا داری میری؟ میرم شرکت. شرکت یا دنبال اون حسنا؟ تمنا تو چت شده؟ دیوونه شدی؟ لطفاً حرفو نپیچون.
میری دنبال حسنا بگردی؟ اول از این که من دارم میرم شرکت، دوم این که اگه هم برم دنبال حسنا به تو ربطی نداره. تو مشکلت چیه؟ چرا مشکلی نداشته باشم؟ از الان تو دیگه هیچ نسبتی با اون حسنا نداری. تو چی داری میگی؟ فکر میکنی اگه تو بگی نسبت من با حسنا تموم میشه؟ اون همسر منه، اون عشق منه. من این پیوند روی کاغذ قبول ندارم. پیوند همیشه با دل هست، پیوندی که من با تو دارم. و من اینو نمیتونم تحمل کنم آدمی که من دوست دارم به جز من به کس دیگه ای فکر کنه. کجا داری میری؟ از این کارت اصلا خوشم نمیاد. گفتم که دیرم شده. پس درسته، منم باهات میام. من همین الان به تو گفتم که دارم میرم شرکت. ولی من باور نمی کنم. من میدونم میری اون حسنا رو ببینی. من دلم واسط میسوزه. با اینکه باعث شده حسنا این خونه بره بازم ازش میترسی؟ تمنا توهم هیچ درمانی نداره. این حسنا بعد رفتنشم بین ما دوتا مثل دیوار قرار گرفته. من باید تو دل علی نسبت به اون نفرت ایجاد کنم، وگرنه اگه علی دوباره حسنا رو اینجا بیاره من چی کار کنم؟ انی؟ انی؟ انی کجا رفته؟ الو؟ انی تو کجایی عزیزم؟ تو پارکی؟ حتما حسنا رو با خودت بردی آره؟ آه انی من این رفتاراتو اصلا دوست ندارم. زود برگرد خونه، سریع برگرد خونه. انی دیگه خیلی داره ناز حسنا رو میخره به خدا. من چی کار کنم آخه؟ چطوری از شر اون دختر خلاص بشم؟ تا کی اینجوری مفت بخوره اینجا بمونه؟ مسئولیت بزرگی گردنمه. با علی حرف نه، علی هم که اینو ول کرده و مسئولیتشو تموم کرده. اگه انی هم بفهمه خیلی خیلی ناراحت میشه. من چی کار کنم آخه؟ اینم بلای جون من شدی. بگو ببینم خوشگله. دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگل. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. داداش اصلا نگران نباش، درست میشه. چرا استرس داری؟ نه خیلی داداش نمیدونی، با بزرگ نمیدونم از من چه توقعاتی داره. اینجور پرونده‌ای که من بگیرم برنده بشم پیدا نمیشه، ازم بر نمیاد. گاهی اوقات فکر میکنم که اصلا وکالتو ولش کنم. داداش شما چرا اینقدر نگرانید؟ خودتونو نبازید، من کنارتونم، همه کنارتون هستن. فقط شروعش یکم زمان بره. داداش ها، این همون دختریه که در موردش بهتون گفتم. کی؟ کجاست؟ بابا داداش یه لحظه اونجا رو نگاه کن.
بلال اونجا 2 دختره. تو از کدومشون حرف میزنی؟ داداش سمت راستیه، اونو ببینی؟ اوه خدا رو شکر. چی؟ چیزی نگفتم. بریم. خب داداش به نظرت چطوره؟ خوبه. پس باهاشون حرف بزنی؟ نه الان نه، یه وقت دیگه. خب من میرم تو ماشین یه تماس بگیرم. اونجا منتظرت میمونم. زود بیا یا داداش. سلام علیکم. علیکم سلام. شما اینجا چی کار میکنین؟ راستش دلم خواست قدم بزنم و بیام بیرون یکم هوا بخورم. حسنا ایشون رئیسم هستن، آقا بلال. بلال این زن داداشم حسناست. رئیست خیلی جوونه. راستش من تازه درسمو تموم کردم، تو تجارت خانوادگی مون. حسنا دیگه بریم. من شما رو برسونم؟ نه لازم نیست، ممنونم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. بله، روز بخیر، بفرمایید. میتونم با علی صحبت کنم؟ خانم ایشون هنوز شرکت نیومدن. هنوز شرکت نیومده؟ شما کی هستین؟ من مشتریشون هستم. بهشون چی بگم؟ پیغامی دارید؟ خودم باهاشون حرف میزنم. ممنون. علی هنوز شرکت نرفته. پس کجاست؟ نکنه رفته دیدن حسنا. ولی حسنا کجاست؟ امکان داره که علی داره بازی میده. ممکنه اون برای حسنا خونه جداگونه گرفته باشه. من باید بفهمم. آره باید بفهمم. تو خجالت نمیکشی؟ یه دختر داره خودکشی میکنه و تو به جای اینکه مانعش بشی داری روش درستشو بهش یاد میدی؟ به شما چه که گریه کنم یا بمیرم؟ این ماشین مال شماست؟
الو؟ چطوری عزیز دلم؟ تو؟ آره منم، عاشق سینه چاکت. چرا به هم زنگ زدی؟ یعنی چی؟ تو خیلی فراموشکار شدی دختر. من پولمو میخوام دیگه، چیه مگه؟ من هیچ پولی ندارم بهت بدم. همیشه این حرف تکراری. تو خودت خیلی خوب میدونی که باید اون پولو تمام و کمال بهم بدی. من یه قرونم ندارم بهت بدم، فهمیدی؟ که اینطور؟ بازم فکر کن. خیلی خوبم فکر کردم، تو فهمیدی؟ انی این احساساتی بودنت فایده ای نداره، چون فقط و فقط این تویی که ضرر میکنی. دیگه برات آبرویی نمیمونه که از خونه بری بیرون، فهمیدی؟ و اون کارت از اونجا هم اخراجت میکنن. من دیگه نگران هیچی نیستم، هر چی بخواد بشه میبینم. من دیگه از هیچ تهدیدت نمیترسم، فهمیدی؟ نه خیر عزیزم، نه خیر. این همه عصبانیت؟ اصلا به شرایط مامانت فکر کردی؟ اون دفعه که پسرداییت از خونه بیرون انداخته شو بیابرو شد، این دفعه هم به خاطر تو بیابرو میشه. تو نگران ما نباش، من تصمیممو گرفتم، دیگه از این تهدیدات نمیترسم. در ضمن اگه یه بار دیگه تلاش کردی به هم زنگ بزنی، من به پلیس گزارش تو میدم و اگه من بدنام شدم پس یادت باشه تو رو هم راحت نمیذارم. حالا ببین، اینم واسم زبون در آورده، باید قطعش کنم. به یه راه دیگه فکر کن ویکی، فکر کن. این بار باید انیو پیش خودم بیارم و اگه خواست بره نذارم بره. عمرن اگه بذارم بره. میدونم باش چی کار کنم. ای وای، من کجا اومدم؟ اینجا که خونه حسناست. شهریار به نظرم فکر حسنا از سرت بیرون نمیره. چه گرفتاری شدم ها؟ شما؟ راستش من اینجا کاری داشتی؟ به حسنا خونه هست؟ آره خونه هست، بفرمایید داخل. نه من بعدم میام، الان نه. شما از این همه راه دور اومدین، بفرمایید داخل. حالا که اینقدر اصرار میکنین باشه. آبروی منو که جلوی همه بردی. منم این کارو نکردم فیده. واقعا؟ پس کی گفت که تو این کارو بکنی؟ قلبم از اینکه تو رو از دست بدم ترسیدم. عشق من نمیذاره که تو مال کسی بشی. من اینجور عشقی نمیخوام که پدر و مادرمو به خاطر من بی‌آبرو کنه.
شما اینجا چی کار میکنی؟ حسنا این چه حرفیه که میزنی؟ من از شما میپرسم، میگم اینجا چی کار میکنی؟ راستش من از اینجا رد میشدم چی فکر گفتم کردین؟ ها؟ شما چی رو میخواین ثابت کنین؟ که واقعا بین ما یه چیزی هست؟ شما راجع به من اشتباه فکر میکنید. این که من چی فکر میکنم یا نمیکنم به شما ربطی نداره. شما اصلا میدونین به خاطر این رفتارتون چقدر تو زندگی مشکل ایجاد شده؟ من فقط بهتون چی ها؟ شما چرا هر بار جلوی من ظاهر میشید؟ چی رو میخواین ثابت کنید؟ اینجا چه خبره؟ سلام. علیک سلام. پسرم تو اومدی؟ بیا اینجا بشین. انی برو و یه چای خوشمزه دم کن. نه ممنونم. من میخوام برم. شاید اصلا نباید میومدم اینجا. چرا؟ مگه چی شدی؟ کسی بهت چیزی گفته؟ نه من باید برم. یه کار خیلی مهمی دارم. پسرم بفرما بشین. اون روزم گفتی بعدن میام ولی نیومدی. عمه اگه میخواد بره بذارید بره. تو چی کار کردی؟ عمه اون نباید اینجا بیاد. دارم میبینم. از وقتی بهت گفتم کاری کن شهریار با انی ازدواج کنه تو دیگه نمیخوای اون بیاد اینجاره؟ از زمانی که راحت باهاش گشت و گذار میکردی اون وقت این نجابتت کجا رفته بود ها؟ من چطوری بهتون بگم؟ چطور بگم که حتی اونو نمیشناسم؟ تو فقط میتونی دروغ بگی، فهمیدی؟ ولی یه چیزی رو به یاد داشته باش. اگه تو آینده یه دختر منو خراب کنی من هیچ وقت نمیبخشمت. مامان من نمیخوام با شهریار ازدواج کنم. آها حالا دیگه حرف دل اینو تو میزنی ها؟ پس درسته. خیلی خوب بهش بگو که از اینجا بذاره بره دیگه. شما چی داری میگی؟ من هر چی میگم کاملا درست میگم. بهش بگو که شهریار رو راضی کنه. باید باهاش حرف بزنی. مامان این ازدواجای اجباری هیچ وقت پایدار نمیمونن. من هیچی نمیخوام بشنوم انی و این تصمیمه آخر منه دیگه. من با شهریار حرف میزنم. حسن لازم نیست. تو به حرفای مامان اهمیت نده. چه اشکالی داره؟ شهریار پسر خیلی خوبیه. عمه درست میگه. من این کار رو میتونم برات انجام بدم. باشه. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. انی دخترمون انی ای بابا انی دخترم برات پیام اومده. پیام پیام صوتی. اگه تو پول منو نیاری منم حرفمو به واقعیت تبدیل میکنم. بعدش تو و مامانت چی کار میکنین؟ صلاح تو به اینه که
خیلی آروم و ساکت به هم پولمو بدی. من امشب منتظرت میمونم. حتما بیا خونه من. این خیلی وقته که ندیدمت. چی بگم بهت؟ دیگه هر لحظه که میگذره واسم سخت‌تر میشه. و در ضمن اگه خواستی زرنگ بازی در بیاری میدونی که باها چی کار میکنم. آدرسو برات میفرستم. امشب این آخرین فرصتته، فهمیدی؟ وگرنه میام محل کارت یا میام خونتون. این ویکی هنوزم به انی پیام میده و انی اصلا به هم چیزی نگفته. ویکی هم آدرسمونو میدونه، هم محل کار انی رو. نه، این پیامو نباید انی ببینه. نباید این پیامو بشنوه. تا کی دست رو دست بذارم و بشینم؟ باید یه کاری کنم. ویکی زندگی رو واسه دخترم زهر کرده و اون بهم نمیگه، فقط واسه اینکه من نگران نشم. نه خیر، من خودم باید با ویکی حرف بزنم. ولی من چی کار میتونم بکنم؟ چی کار میتونم؟ یعنی اینجوری هم منو نمیتونه ناراحت ببینه. از اومدنم به اینجا ممکنه خوشحال نشی، ولی یه چیزی رو میخوام واضح بهت بگم که دیگه دنبال دخترم نباش. شنیدی اینو؟ تو شاید حرف منو نفهمیدی. دارم بهت میگم گوشاتو خوب باز کن. ما دیگه از هیچ تهدیدت نمیترسیم. من میبینم از این به بعد چطور دخترم رو تهدید میکنی. شنیدی؟ چرا حرف نمیزنی؟ بگو، تو شنیدی؟ ویکی تو عمه کجا بودین؟ چتون شده؟ شما حالتون خوبه مامان؟ مامان دارم ازتون میپرسم چتون شده؟ هیچی. اما کجا بودین؟ کار مهمی داشتم. این موقع چه کاری داشتین؟ من رفته بودم خرید. کجا میری؟ من خوابم میاد. حسنا مامان چه شده؟ این چه حال روزی بود که داشت؟ मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे
DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.